این آیه شریفه که می‌فرماید در سوره هود آیه 115 واصبر فان الله لا یضیع اجر المحسنین، جامعه‌ای که اهل صبوری باشه، جامعه‌ای که اهل تسلیم شدن باشه در برابر اراده الهی، در برابر این ناملایمت‌هایی که در زندگیش پیش میاد، چه در جنبه فردیش چه در جنبه اجتماعیش، انسان مؤمنی که در این راستا صبوری میکنه اجرش ضایع نمیشه. اساساً اینها آدمایی هستن که خستگی ناپذیرن، اهل جهادن. قرآن میفرماید یجاهدون فی سبیل الله. اینها زمانه رو خوب میفهمن، وظیفه‌شون رو در مقابل این ابتلا میفهمن الان باید چی کار کنن. همون کاری که مردم ما در این 2-3 روزه کردن. مردم فهمیدن بعد در برابر این ابتلاء الهی چگونه عمل کنن. اینجوری ریختن تو خیابونها، این شور، این حرارت.